سلام، حالتون چطوره؟ امشب بذار صدای من مثل موجهای دریا تو رو آروم آروم به جایی ببره که واژه ها بوی رویا میدن، به تالاری پر از شمع و مه، جایی که شهرزاد هنوز بیداره و پادشاه خاموش و در اندیشه قصه های شبهای گذشته. من سودابه هستم و خوشحالم که با شما همراه شدم. امشب با هم صدای شهرزاد رو در شب پنجم از 1001 شب میشنویم. صدای شهرزاد می آید، لطیف اما استوار. ای ملک دانا، شبها گذشت و رازی دیگر گشوده شد. از قصه 3 خاتون بغدادی و 3 گدای یک چشم، از دسیسه و عشق، از صندوق زهرآلود و رازی که در سپیده آشکار شد. پادشاه گفت ای شهرزاد، هنوز در دل من آتش شنیدن است. آیا امشب نیز مرا از دریای سخن سیراب می کنی؟ شهرزاد لبخندی زد و گفت ای پادشاه، امشب سخن از بغداد است و مردی که بینام نیکی کرد و از خلیفه‌ای که در سایه شب به جستجوی نور رفت. آیا هرگز شنیده ای که بخششی بی صدا چگونه می تواند 1000 جان را نجات دهد؟ در شبی آرام از شبهای بغداد مردی بود که به سایه ها پناه می برد و در سحر خود را در روشنایی ایمان باز می یافت. روزی خلیفه نامدار بغداد به وزیرش جعفر برمکی گفت دلم تنگ است ای جعفر، میخواهم امشب بی هیچ دیبا و نگهبان به میان مردم روم. حاکمی که صدای درد را نشنود از عدالت دور می افتد. جعفر سر فرود آورد و گفت چنان کن که فرمان توست ای امیر. پس آن شب 3 تن از قصر بیرون رفتند: هارون، جعفر و خواجه نعمان رئیس نگهبانان، در جامه‌های ساده و چهره‌هایی پوشیده، در کوچه‌های نمزده بغداد میان نور فانوس‌ها و بوی نان داغ قدم زدند. در یکی از کوچه‌ها نغمه‌ای شنیدند، آوازی آرام از خانه‌ای گلی و روشن. پیرزنی می‌خواند نه زر دارم و نه زور، ولی دلی دارم از نور. هر که در او نگاهی کند بی نیاز شود از گنج گور. هارون گفت جعفر دریاب که این آواز از کجاست؟ صدایش بوی ایمان دارد. جعفر در زد. پیرزنی فرتوت با روسری کهنه در را گشود. گفتند ای مادر، ما رهگذاریم، آیا جایی برای خستگان داری؟ پیرزن لبخندی زد و گفت خانه ام کوچک است ولی دل من بزرگ. اگر با نان و نمک قانعی، آری درآی. در گوشه ای از خانه دختری نابینا نشسته بود. با لبخندی آرام و صدایی چون نغمه آسمان قرآن می‌خواند. نور چراغ بر چهره‌اش می‌لرزید. خلیفه زیر لب گفت ای جعفر، ببین چگونه در تاریکی این دختر نور می‌پراکند. چون سحر دمید خلیفه گفت جعفر، این خانه را فراموش مکن. فردا این زن و دختر را به قصر بخوان، اما بی نام من.
صبحگاه پیرزن و دختر نابینا را به قصر آوردند. خلیفه در هیئت خلیفه بر تخت نشسته بود. پیرزن را دید، لبخند زد و گفت: ای زن نیک، از کجایی و روزیت از کجاست؟ پیرزن گفت: من از بندگان خداوندم، روزها نخ می‌ریسم و شبها دعا می‌خوانم. نانم از دست خویش است و برکتم از لطف او. خلیفه پرسید: و این دختر؟ گفت: دختر برادرم است. در کودکی بیناییش را از دست داد، اما چشم دلش باز شد و زبانش در ذکر خدا از 1000 بینا روشن‌تر است. خلیفه خاموش ماند. صدای رود دجله از پنجره می آمد. گفت: ای جعفر، به خدا سوگند، اینان از ما توانگرترند. ما در قصر به زر مشغولیم و آنان در دل به ذکر. فرمان داد تا 100 دینار زر و جامه و خانه نو برایشان فراهم کنند. اما پیرزن گفت: ای امیر، اگر می‌خواهی پاداش دهی، به در هر خانه‌ای که در آن بسته است نان و نوری بفرست تا هیچ کس در تاریکی نخوابد. خلیفه چشمانش پر از اشک شد و گفت: ای زن دانا، تو مرا شرمنده کردی. از امشب در عدالتخانه بغداد باز خواهد بود تا هر بینوا پناهی یابد. شب به نیمه رسید. شهرزاد کتاب را بست و آهی کشید. گفت: ای ملک دانا، چنین است رسم جهان. زر می پوسد و دل می ماند. آنکه در دل نور دارد از پادشاهی بی نیاز است. شهریار لبخند زد. در چشمانش نوری بود. کم کم به شهرزاد ایمان می آورد. شهرزاد گفت: ای ملک جوانبخت، آیا می خواهی بدانی در ادامه داستان چه رخ می دهد و چگونه مهربانی دیگر در دل ظلمت می روید؟ پس با من بمان، زیرا قصه ها همانقدر جاودانند که عشق و نور. ای ملک دانا، شبها گذشتند و هر کدام رازی از دل انسان گشودند. امشب از نیکی پنهان و دل روشن پیرزنی شنیدی، اما حالا از مهربانی در میان رنج خواهم گفت. از دستی که در تاریکی روشنی شد برای دیگری. در همان بغداد در دل شبی بارانی مردی بر خاک افتاده بود و مردمان از کنارش می گذشتند بی آنکه نگاهی کنند. اما دستی از نور از جایی که باور نمی کرد به یاریش آمد. در آن روزگار خلیفه بغداد پس از دیدار با پیرزن و دختر نابینا دلش به اندیشه فرو رفت و گفت: ای جعفر، دیشب در خانه فقر نیکی را دیدم. امشب می‌خواهم در کوچه درد معنای رنج را بشنوم. 3 تن، خلیفه، جعفر و خواجه نعمان، از کاخ بیرون آمدند. باد سردی می‌وزید و مه چهره کوچه ها را در آغوش گرفته بود. در کنار مسجدی قدیمی مردی را دیدند که بر زمین افتاده، پیر و تکیده، اما چهرهش آرام. خلیفه خم شد و گفت: ای مرد، چرا چنین بر خاک افتاده ای؟ مرد لب گشود و گفت: نه بیمارم و نه گرسنه، تنها از آن رنجم که عمرم را در نیکی گذراندم و اکنون هیچ کس یادم نمی کند. خلیفه گفت:
نامت چیست؟ مرد پاسخ داد: عبدالله پینه دوزم. سال هاست که دستم مرهم زخم کفش دیگران بوده، اما امروز خود بی کفشم. جعفر گفت: آیا کسی از تو خبر می گیرد؟ عبدالله تبسمی کرد و گفت: در جوانی کسی را از مرگ نجات دادم، اما نامم را نگفتم تا خدا بداند نه مردم. سال هاست همان مرد هر شب برایم نان و آب می آورد، اما امشب نیامده است. در همین دم مردی از دور آمد، در دستش فانوسی روشن، در چشمش شرمی پنهان. به عبدالله نزدیک شد و گفت: ای استاد، دیر رسیدم. در بازار کسی نانی نداشت، نان خود را به او دادم و حال خود بی نانم. خلیفه گفت: ای جعفر، این دو مرد را فردا به قصر بخوان، در میانشان رازی نهفته است که باید آشکار شود. صبح فردا عبدالله پینه دوز و آن مرد نانآور را به قصر آوردند. خلیفه بر تخت نشسته بود، نوری طلایی از پنجره میتابید. گفت: ای مرد نیک، تو کی هستی؟ مرد پاسخ داد: من همانم که سالها پیش در طوفان کنار دجله از مرگ رهانیده شدم. دستی مرا گرفت و از آب بیرون آورد. آن دست از آن همین پیرمرد بود. از آن روز خدمت او را تا امروز ترک نکرده ام. خلیفه سر به زیر انداخت و گفت: پس نیکی هرگز نمی میرد. گاهی در خاک پنهان می شود، اما روزی در دل خدا دوباره می روید. صدای ورق خوردن کتاب شهرزاد با نفس باد آمیخت. گفت: ای ملک دانا، نیکی را به خاک می سپارند، اما ریشش در آسمان خداست. هیچ کار بینامی در دفتر عشق گم نمی شود. آنکه می کارد اگرچه فراموش شود، خدا یادش دارد. شهریار آهی از دل برآورد و گفت: ای شهرزاد، امشب دانستم که نیکی تنها گنجی است که دزد ندارد. ادامه بده شهرزاد، ادامه بده تا سپیده بردمد. امشب شبی است که داستانهایت از یاد، سپاس و نیکیهای خاموش میگویند. شهرزاد گفت: خوشحالم که پادشاه قصه های مرا دوست دارند و گوش جان می سپارند. در ادامه شب ماجرایی از عشق پنهان، رازی در کاخ خلیفه و وفاداری در برابر وسوسه برایتان میگویم. و شهرزاد با کتابی گشوده بر زانو آرام گفت: ای ملک دانا، از پینه دوز و نیکی جاوید شنیدی، اما میخواهم قصه ای از دلی بگویم که به نام عشق میتپید و رازی که اگر فاش میشد شهری را میسوزاند. در بغداد در روزگاری که نیکی در سایه میزیست و عشق در ترس، دختری بود از خاندانی بزرگ که دل به غلامی سیاه بسته بود و خلیفه‌ای که میخواست در برابر این عشق عدالت را معنا کند. روزی خلیفه بغداد در باغ قصر نشسته بود. ناگهان صدای گریه‌ای شنید. فرمان داد تا ببیند که چه خبر است. 2 خادم آمدند و گفتند: ای امیر، بانویی از خاندانی بزرگ در بیرون دربار زانو زده و گریه می کند. خلیفه گفت:
بیاوریدش. دختر آمد جوان، زیبا و آشفته، چادرش خاکی و چشمانش سرخ از گریه. گفت ای امیر دادم را بده، من دختریم که دل به غلامی با ایمان بستم، نه از سر شهوت که از صدق دل. اما پدرم مرا تهدید به مرگ کرده که یا از او بگذر یا از زندگی. خلیفه گفت پدر را بیاورید تا بشنوم. پیرمردی با چهره‌ای عبوس وارد شد. گفت ای خلیفه، ننگی بر خاندان من افتاده. چگونه دختر من دل در گرو غلامی سیاه چهره بسته است؟ به خدا مرگ برایم آسانتر از این رسوایی است. خلیفه خاموش ماند، سپس گفت غلام را نیز بیاورید. غلامی وارد شد، سیه چرده اما با چشمانی پاک و آرام. در چهرهش فروتنی و ایمان موج میزد. خلیفه پرسید آیا تو نیز این دختر را دوست می‌داری؟ غلام گفت به خدا سوگند آری، من هرگز به او دست نیازیدم، زیرا می‌دانستم که عشق اگر بی‌پاکی باشد عشق نیست، گناه است. شهر در سکوت فرو رفت. دختر زانو زد و گفت ای خلیفه، اگر گناه من عشق است پس مرا بسوزان، اما بدان که دلم دروغ نگفته. خلیفه برخاست، به هر سه نگریست: پدر سختگیر، دختر عاشق و غلام صادق، و گفت ای پدر، اگر خدا در دل بنده ای نوری بیفکند تو را نسزد که پرده بر آن آویزی، و ای غلام، ایمان تو از 1000 سفید روی بیدل برتر است، و ای دختر، دلی که در صدق بسوزد عیب نیست، نور است. آنگاه فرمان داد تا غلام را آزاد کنند و در برابر مردم بغداد گفت در عشق رنگ و نژاد نیست، بلکه دل است که می سنجد، نه رنگ پوست. و آنگاه پدر پیر برخاست، اشک در چشمانش حلقه زد و گفت ای امیر، من کور بودم و امروز بینا شدم. گواه باش که دخترم را به همسری غلام می دهم، چون هر دو پاکند. داستان که بدینجا رسید، شهرزاد کتاب را بست و نگاه کرد. سپیده سر زده بود. در تالار صدای شمعی که می سوخت با آه شهرزاد درآمیخت. شهرزاد گفت ای ملک، دل اگر بی ریا باشد حتی در بند نیز آزاد است، و آنکه در عشق صدق ورزد در پیشگاه خدا پادشاه است. شهریار آرام سر تکان داد و گفت ای شهرزاد، امشب دانستم که خدا در دل عاشقان تجلی می کند. و چنین بود پایان شب 5 از 1001 شب، شبی از ایمان و عشق، از دلی که از بند آزاد شد و از نگاهی که در تاریکی خدا را دید. و چنین یک شب دیگر هم در دفتر قصه ها ورق خورد. اگر می‌خواهی بدانی در شب بعد چه کسی در دربار خلیفه نقشه‌ای برای خیانت می‌کشد، با من در وقت داستان بمان. اگر این داستان دل تو را آرام می‌کند، اگر نغمه شهرزاد در دلت می‌ماند، برای من بنویس. بگذار وقت داستان بداند که هنوز گوش‌هایی برای شنیدن مانده اند.
سابسکرایب کن تا در تاریکی شب شمع قصه خاموش نشود. زنگوله را هم بزن تا هرگاه شهرزاد لب به سخن گشود اولین کسی باشی که صدایش را میشنوی. و اگر دلت سفر میخواهد به باغ اندیشه سعدی برو، به دنیای رازآلود کلیله و دمنه، یا به پلیلیست ضرب المثل ها، جایی که هر واژه عطری از خرد دارد. ای دوست خردمند من، شب خوش، خوابت پر از آرامش و نغمه و دلت گرم از داستانهایی که هنوز گفته نشده اند. خنده هاتون مداوم، آرامشتون جاری، دلهاتون گرم به امیدهای قشنگ فردا.